پارت دوم قسمت 69 اسکیبیدی تویلت هم امروز اومد. تقریبا فکر کنم صبح اومده باشه و الان قرار با هم دیگه بریم و ببینیم که داخل ویدیو چه اتفاقی میفته. توی قسمت قبلی هم با هم دیگه دیدیم که کامرامن و اسپیکرمن با هم دیگه وارد بانکر اسکیبیدی تویلت شده بودن. چند تایشون رو تونستن بکشن و اسکیبیدی تویلت مایکل جکسون بهشون اضافه شد و تقریبا نصف اینا رو تونستن بکشن و نابودشون کنن. و همونطور که توی ویدیو قبلی و آنالیز ویدیو قبلی بهتون گفته بودم، ما 5 تا بازمانده داریم و قرار بریم ببینیم که این 5 تا بازمانده دقیقاً چه کارهایی رو انجام میده. ولی خب عکس تامنیلی که داوود منتشر کرده تصویر بیرونی و نبرد تایتانا رو داره نشون میده و انگاری ما داخل این قسمت با تیوی تایتان، کامرای تایتان و اسپیکر تایتان کار داریم. حالا بگذاریم با هم دیگه بریم ویدیو رو ببینیم. گرچه ویدیو کلا 1 دقیقه است. ویدیو رو با هم دیگه میبینیم. امروز جمعه است، ویدیو رو منتشر میکنم ببینید و فردا هم که شنبه میشه پارت دوم قسمت 69 و رازهاشو براتون میذارم که رازهاش هم با هم دیگه ببینید. الان داخل ویدیو یه سری جاها و یه سری قسمت ها اگه نکته چیزی هم پیدا شد حتما بهتون نشون میدم و راجبش براتون توضیح میدم. اگه شما هم چیزی پیدا کردید حتما توی کامنت ها بنویسید. حالا بگذاریم از این ویدیو رو طولانی نکنم. اگه ساب نکردید حتما کانال رو ساب کنید، ویدیو رو هم لایک کنید. حرف اضافی بسه، بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. اوکی، تصویر بانکر رو با هم دیگه داریم که این تیویه برای ما گرفته بود و حرف داشت میزد. بعد حالا داخل آنالیزش حرفش رو برعکس کنیم ببینیم دقیقاً چی میگه. اوه چقدر خفن. اینجا تایتان تیوی صحبت کرد، بعد حرفا رو برعکس کنیم تا متوجه بشیم. اینا رو توی آنالیزش حتما میذارم براتون. اسپیکر تایتان میگه به منم بزن از اینا، منم قدرت بگیرم، انرژی بگیرم. میگه نه. چرا واقعا؟ منم نمیدونم چرا. اوه اینا کامرامن و اسپیکرمنای جدیدن تقریبا. از این چیزا دارن، هدفونا دارن رو گوششون. اوکی، این بود از این ویدیو. چون که خیلی بچه‌ها گفته بودن و دوست داشتن که قسمت جدید رو ببینن، زودتر من این ویدیو رو گذاشتم و فردا هم 100% رازهای مخفیشو براتون میذارم که ببینیم که چه رازهای مخفی داشته. و خودم یه نگاه سرسری کردم و با هم دیدیم چیز خاصی ازش ندیدم و پیدا نکردم به جز حالا این تکنولوژی جدیدی که بهشون وصل شد و کامرامن و اسپیکرمن‌های جدید. حالا باید بریم آنالیزش رو با هم دیگه به طور کامل انجام بدیم که ویدیوش فردا میاد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ویدیو بعدی میبینمتون.